In 1965, a number of university students in Iran decided to take up arms against the dictatorship of Mohammad Reza Shah, a proxy war against U.S. imperialism. To that end, they founded the Mujahideen Khalq organization, an organization founded on Islamic ideology and tilted toward Marxist arms struggle. The security apparatus of Iran, known as SAVAK, dealt shattering blows to the organization. Determined to nip it in the bud, most of its members were arrested, tortured, and executed. In the meantime, Taghi Shahram, who was among the arrested, brushed aside Islamic ideology to become a true follower of Marxism. With this about-face and with the help he received from the warden, Taghi Shahram managed to escape from prison and change officially the organization's ideology from Islam to Marxism. But not all the key members were all for it. Majid Sharif Waqafi and Mortaza Samadi al-Abbaf were among the members of the organization who opposed the ideological change. Their opposition, however, cost them their lives. "40 years ago, Iran's national TV interrupted its program to break important news. The news went down in the country's political history. به دست خود آنها به فجیع‌ترین شکل به قتل رسیده است. حتی حرمت جسد او را نیز نگه نداشتند و به خاک نسپردند و ابتدایی ترین آیین مسلمانی را انجام ندادند. خانواده شریف واقفی به مدت 4 سال از فرزند خود بیخبر بودند. اینان باور نمی کردند که فرجام فرزندشان این چنین شوم باشد و به دست سایر همکارانش به فجیع ترین شکل به قتل رسد. سید مریم شریف واقفی، خواهر بزرگ مجید شریف واقفی هستم. خیلی با مجید من یعنی یه روحی خاصی داشت، خیلی مانوس بودم برای که بچه مومنی بود. به لحاظ اینکه نفر اول دانشگاه صنعتی شریف بود، یه موقعیت‌های خاص تحصیلی براشون ایجاد شده بود، موقعیت‌های شغلی خوب، ولی خب همه اینا رو کنار گذاشتن و بنابر عقایدی که داشتن مبارزه با رژیم شاه رو دنبال می‌کردن. داستان مرگ فرزندشان را بشنوید. مجید 4 سال مخفی زندگی کرد بعد از دانشگاهش. اون وقت زنگ زد ساواک اصفهان خونمون که فردا بیاین تهران کمیته شهربانی. من خیلی هول شدم، یعنی ترسیدم. گفتم یه اتفاقی افتاده. Majid Sharif Waqafi's nephew, a little boy at the time, recalls meeting his uncle's assassin. توی این اتاق شخصی رو آوردن به اسم خاموشی. خب من اصلا نمیدونستم این کی هست. چیزهایی که میگفت، کاری که انجام داده اصلا برای من قابل درک و فهم نبود. به هر حال یک کسی تو اون سن و سال اصلا نمیتونه بفهمه که یک انسانی میتونه یه همچین کاری رو انجام بده. بعدم جسد هم کردم. بین الله که پشتر سازمان برگویی کرده بود، سنگ انداخته بود و یه سری از اعضای سازمان نسبت به سازمان بدبین کرده بود. دیگه انبار رو خالی کرده. خدای جسد شو چی کرده؟ جسد چند به دستور سازمان سوزون. خیلی من ناراحت شده بودم، ولی بازم باور نمی کردم. بازم اون موقع حرف خاموشی رو باور نمی کردم. ولی دیگه این اتفاق افتاده بود و ما اومدیم بیرون و بعد از یه مدتی برای بچه‌هایی که تو سازمان بودن و می اومدن بیرون بعضیاشون خبر دادن که بله این به شهادت رسیده، همونطوری که ساواک گفته.
4 decades after the assassination of Majid Sharif Baghavi and Mortaza Samadiyeh Labaf, the MKO infighting is making its way onto the Iranian silver screen. Cyanide is a movie which deals with the ideological U-turn in the MKO. Behruz Shoaibi is the director. چند سال منتهی به انقلاب، یعنی از دهه 50 تابستان 50 تا انقلاب، مقطع حساسیه که آدم‌ها در معرض انتخابن، یعنی با هر انتخاب میتونن آینده دیگرگون برای خودشون رقم بزنن و این آینده دیگرگون ممکنه بعضی وقتا اثراتش تا امروز که بالغ بر 40 سال از اون روزها میگذره تأثیر داره تو زندگی خیلی از این افراد. پس در نتیجه مقطع حساس بود و کافی بود که ما تأثیرات این مباحث و تغییرات ایدئولوژیک رو روی آدم‌ها ببینیم. بچه‌ها پلاک خلوت 3 2 1 بیا. در خصوص فیلم سیانور که یک بخشی از تاریخچه سازمان مجاهدین خلق رو به تصویر میکشه که تماما مبتنی بر واقعیات و مستند هست، بیانگر این انحرافی است که در سازمان صورت میگیره که نشون میده وقتی که تشکیلات مقدم بر اعتقاد صورت میگیره چه خیانت‌ها و جنایت‌هایی میتونه صورت بگیره. در درون سازمان مجاهدین خلق چون پرسیدن سوال ممنوع بود، انتقاد کردن ممنوع بود، مخالفت با رهبری ممنوع بود و اگر کسی به طور جدی این کارها رو میکرد و به تشخیص میدادند که مانع و سد راهی قرار گرفته، خب مجاز خودشون رو میدونستن که به خشن‌ترین نوع ممکن این مانع رو از سر راه بردارن. مجید چون جلوشون ایستاد گفت حالا ما راه خودمونه میریم، شما راه خودتونه برید. بعد اینا گفتن و اول گفتن باشه و بعد اون وقت دیدن حریف این نمیشن، سوالاتی که کرده بودن ازش این همه رو جواب میداد دیگه، خونده بود اینا رو. سختی کار داییم این بود که با 2 تا جریان باید مبارزه میکرد. از یک طرف با یک رژیمی که به هر حال هدفش مبارزه با اون رژیم بود، از طرف دیگه با یه جریانی که درون همون تشکیلات به وجود اومده بود و کاملا با عقایدی که دایی من داشت کاملا متفاوت بود. خیلی اون موقع سازمان اینا خونمون می اومدن، اذیت می شدم من متوجه شدم که با اینا اصلا نمیشه حرف بزنی و اینا همون حرف خودشونو میزنن و می اومدن اونجا میخواستن مثلا خواهر و برادر منم ببرن تو سازمان اون موقع. Masoud Ahmadian, the man who wrote the screenplay for Cyanide, talks about the MKO ideological change by one of its main members. بحث اصلی تغییر ایدئولوژی که از سال 52 در درون سازمان شکل گرفت، مقدماتش رو تقی شهرام به عنوان یکی از اعضای کادر اصلی سازمان مجاهدین خلق ایجاد کرد. وقتی نگاه میکنیم به این قضیه به نظر میاد غرور فردیش یا مطالعاتش یا سیطره ایدئولوژیکی که نسبت به همرزما یا همدوره‌های خودش داشت خیلی برجسته است. مذهب تا زمانی مفیده که مانعی برای مبارزه نباشه. یکی باید اینو تو کله این 2 تا فرو کنه. کی بگم بیاد فرهاد؟ هرچی لازم بوده گفتیم. این سوالی داشتم بیا. وقت میبره، زمان میخواد. کم 2 سال؟ مجید از احساسات مذهبی چند نفر که نتونستن انقلاب ایدئولوژیکو بفهمن استفاده کرده. جالب توجه اینجاست که خودش توی مدت پرنسیپ اولیه ایدئولوژیک مبارزه معمولی رو از دست داده. ممکنه جداشن ها؟ تقی شهرام یک شبه انقلاب ایدئولوژیکی رو رقم میزنه که یک دفعه تمام دستگاه اعتقادی سازمان رو عوض میکنه و متاسفانه بر اساس اون چارچوب تشکیلاتی که به وجود آورده اکثریت افراد این تغییر ایدئولوژی ناگهانی رو میپذیرن. سنگ بنای کجی که او بنا میکنه و پایه‌گذاری میکنه اینه که تفکر و اندیشه، تعقل
از سازمان رخ برمی‌بنده. به نظر میاد که یک نفر باید تصمیم بگیره و بقیه اجرا بکنن. این دقیقاً عکس مرام اصلی بنیانگذاران بود. اگرچه تحت عنوان سانترالیسم دموکراتیک ازش یاد می‌کردن، ولی به نظر میاد که همه راه‌ها به روم ختم میشه. یک نفر تصمیم میگیره و بقیه باید اجرا بکنن. آنها از اینکه من از تغییر ایدئولوژی رهبری گروه و همچنین ترور مجید شریف واقفی آگاه شده‌ام تعجب کردند، زیرا سعی داشتند مرا از جریانات فوق بی اطلاع نگه دارند و چون از نظر تکنیکی احتیاج مبرمی به من داشتند، تصمیم گرفتم به هر ترتیبی شده نظر من را به همکاری جلب کنم. از این رو در چند جلسه علت ترور مجید و همچنین تغییر ایدئولوژی مرکزیت را برایم شرح دادند، ولی نتوانستند در موارد فوق مرا قانع کنند. وقتی که تقی شهرام تغییر ایدئولوژی رو در سازمان رقم زد از اسلام به مارکسیسم و با مخالفت درونی روبرو شد، اونها رو تحت عنوان خائن محکوم به مرگ کرد و این مرگ رو اجرا کرد و به طور مشخص 5 نفر رو در لیست ترور قرار داد، از جمله مجید شریف واقفی و مرتضی صمدی لباف که توسط افراد تقی شهرام ترور شدن و سر راه برداشته شدن. بریم از اینجا. وحید میگم امنه، نگران نباش. مجید دیدی چی شد؟ سیاکالا بردش پیش شهرام. من نمیمونم اینجا دیگه. وحید کسانی که مدعی بودن در دوران خودشون میخوان طرح نوعی در اندازن و فلک رو سقف بشکافن، طاقت دیدگاه‌های متفاوت‌تر از خودشون رو نداشتن و پاسخی و یا مواردی که در مورد این دو بزرگوار پیش گرفتن کاملا غیر دموکراتیک بود. به نظر میاد اسلحه‌ای که قرار روبرو رژیم باعث برگشت به طرف دوستان خودشون و منجر به حذفشون شد و بدتر از این بود که سندی که بعد از 40 سال همچنان منتشرش کردن و از این دو بزرگوار تحت عنوان خائن شماره 1 و 2 یاد کردن، دیگه فکر کنم حجت بر تمام مخاطبینشون تمام کرد. کاری که وحید افراخته کرد در لو دادن افراد دیگه یا ترور مجید شریف واقفی یا بعد از ترور صمدی لباف که زخمی شد و دستگیر شد در زندان لو دادنش، اینا همه نشون میده که وقتی که ایدئولوژی سوار نیست بر کار و اون مقدم قرار نمیگیره، هر گونه انحراف و جنایت و خیانتی میتونه صورت بگیره. Vahid Afrakhte from the military team of Taghi Shahram's establishment, who was later arrested by Sabak, confesses to eliminating the dissident members. هرچه را می‌خواستند و در جهت منافع خائنانه‌شان بود به ما می‌آموختند. ما اطلاع زیادی از مسائل مذهبی نداشتیم. شما خیلی شبیه افراخته و دوست داشتین. کجامون؟ که هر دو به فکر حذف کردنید. من موندم تو چرا این یارو رو نزدی که خودت حذف نشی؟ اینو قبلا هم پرسیدیم، جوابو ندادی. تو چند ساعت دیگه نیستی، تیر بارون میشی. حذف برای ما راه حل نیست. ما میخواستیم فضا رو بشکنیم. اسلحه داشتن کافی نیست. وقتی تفنگ دستت میگیری باید بدونی به کی نباید شلیک کنی. اینم همینجوری نمیشه فهمید. مهم اینه که فکر کردن رو کنار نذاریم تو هیچ شرایطی. این در واقع هدیه‌ای بود برای ساواک و دیکتاتوری شاه که مستمسکی قرار بده و تمام مبارزات علیه خودش رو به این شکل سرکوب کنه. یعنی تا مدت‌ها شاه خیالش از هر گونه مخالفت راحت بود، به این دلیل که میگفت کسانی که با من مخالفن کسانی هستند که یک شبه تغییر ایدئولوژی میدن و همه میپذیرند و بعد مخالفان خودشون رو به این شکل فجیع و کسانی که شاه در به در دنبالشون میگشت که اینها رو بکشه رو خودشون به دست خودشون میکشن و بزرگترین ضربه رو به جنبش مردم ایران علیه دیکتاتوری شاه زد.
شهادت مجید شریف واقفی و مرتضی صمدی لباف بود که در اون زمان باعث شد که این انحراف سازمان مشخص بشه. شاید اگه این اتفاق نمی افتاد الان هرچی هم به حرف گفته میشد و دلیل و مدرک آورده میشد این زیاد شفاف نبود و مبهم بود. After the 1979 Islamic Revolution in Iran that toppled Mohammad Reza Shah, Taghi Shahram was identified and arrested by people and brought to justice after the families of victims filed complaints against him. But that's not the whole story. Along the victory of the Islamic Revolution, Masoud Rajavi, who was like Taghi Shahram in character, was released from prison. If Taghi Shahram gave the organization a Marxist identity with his inclination towards the left, rightist Masoud Rajavi turned the organization into a terrorist cult, which has claimed the lives of more than 12,000 innocent civilians in Iran. Ayatollah Ruhollah Khomeini, who led the popular uprisings against the Shah's dictatorship, alludes in a public visit to the warnings he had given to the leaders of the MKO a while after its formation. بعضی از این آیونی که ادعای اسلامی میکنن آمدن در نجف، بعضیشون 20 و چند روز آمد در یک جایی، من فرصت دادم بهش حرفاشو بزنم. من گوش کردم به حرفا اینا که ببینم اینا چی میگن. تمام حرفاشون از قرآن بود و از نهج البلاغه. تمام حرف. این آمده بود که منو بازی بدم، من همراهی کنم باشون. من هیچ راجع به اینا حرف نزدم، همشو گوش کردم. فقط یک کلمه را که گفت ما میخوایم قیام مسلحانه بکنم، گفتم نه شما نمیتونید قیام مسلح بکنید، به خودتون رو به باد ندید. مبارزه مسلحانه رو با هم شروع نکردیم مرتضی؟ من هنوزم میگم مبارزه برای رهایی خلق، ولی شما اسلحه شد همه چیزتون، حتی ایدئولوژیتون. یک ماه آزگار 2 نفر رو فرستادیم نجف پیش خمینی، اونم همینا رو بارمون کرد. قرار بود تاییدمون کنه. این روزا رو دیده بود که گفته بود خودتون رو هلاک میکنی. همیشه عقب بودن اینا خوندم. پس چرا رفتیم پیششون؟ اونم اشتباه ما بود. لو دادن بچه ها چی؟ برای نجات بقیه واسه خودم بدنامی خریدم. تو فروشنده ای وحید. دلم برای آخرین روز زندگیت میسوزه. خودشون رو در این میدیون ببینیم، ولی من معتقدم سیانور بیشتر از اینکه بخواد تاریخ سیاسی باشه، تاریخ اجتماعی ماست، برای که میپردازه به آدم‌هایی که دست به مبارزه میزنن و آدم‌هایی هستن از دل اجتماع. آدم‌هایی نیستن که بگیم پست‌های سیاسی دارن یا سردمداران در واقع احزاب خاصی هستن. اتفاقا آدم‌هایی هستن، جوانان دانشجویی که در یک مقطعی تصمیم میگیرن دست به مبارزه بزنن و تغییری رو به وجود بیارن. ولی تغییر ایدئولوژیکی که در سازمان مجاهدین توی سال 53 و 54 شکل میگیره، خب خودش مباحث جدیدی رو بین خود افراد سازمان شکل میده که به نظرم این به عنوان قطعه‌ای از تاریخ انقلاب جذاب بود به لحاظ سینمایی و پرداختی که آقای احمدیان کرده بود زیرکانه بود. به قول مجید زیر پای خدا رو داشتن جارو میکردن، فشار آوردن که دیگه مبارزه علمی شده. گفتن برای اینکه دووم بیاریم باید علمی عمل کنیم. احکام جواب نمیده. گفتیم علمی عمل کنیم، کدومه؟ گفتن فقط مارکس. گفتیم مگه نعوذ بالله امام حسین مارکسیست بوده؟ گفتن دیگه اینجوری جواب نمیده. وقتی مجید زیر بار نرفت بایکوتمون کردن که به قول خودشون از
پوسته ایدئالیستیمون بیایم بیرون. دیگه نمیخواستیم تفنگشون باشه. سیانور بیش از این که فیلمی مربوط به گذشته تاریخی یک سازمان چریکی باشه، به نظر من یک فیلم سیاسی روزه. به این دلیل که به مخاطبش میخواد بگه که نگذارید هیچ کس در هر مقامی به جای شما فکر کنه، به جای شما اندیشه بکنه. شما چتونه؟ چرا مثل بچه آدم زندگی نمی کنید؟ تا تعریفت از زندگی چی باشه؟ اوه، مهندس ما فیلسوف هم هست. دوستاش هم مثل خودشن. یکیشون مهندس برق دکل منفجر میکنه، اون یکی شیمی خونده بام میسازه، اون یکی مهندس کشاورزی به اصلاحات ارضی بند میکنه. آخه چه مرگتونه؟ دانشگاه چی به شما یاد میده؟ ببخشید عذر میخوام اذیتت کردم، خیلی عذر میخوام. خب عزیزم، حرفی نداری؟ افراخ همه چیز رو بهتون گفته. همه چی رو گفته؟ دیگه وقتتون رو نمیگیرم. ما خیلی وقت داریم. اگه حرفی داری بزن. کیکی نداری نه؟ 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 اصلا هیچ مشکلی. ما توی تاریخ معاصر خودمون از دهه 50 تا به امروز فکر میکنم برای هر سالها، مخصوصا سالهایی که بحران بیشتر داشتیم، میشه چندین فیلم تولید کرد. حالا این که ما دست گذاشتیم روی این سوژه، تو این سال نقطه پررنگش فضای انتخاب بود، انتخابی که هر روز من و شما هم به اون میرسیم. مهم اینه که موقع انتخاب فکر کردن و تعقل رو کنار نذاریم. تو اون انتخاب، همونطور که توی فیلم ما داریم میگیم در مبارزه مهم اینه که فکر کنی به کی نباید شلیک کرد، به کی نباید شلیک کرد. در انتخاب هم باید فکر کنیم. بدون فکر و بدون تفکر هیچ چیزی فایده نداره. دو تا مستشار آمریکایی پا میشن میاد. حالا کی میان برای چی میان که ما به کل بی‌خبریم. ولی 4 تا جوان تو خیابون میزنن اینا رو ناکار میکنن. این یه آبروریزی بین‌المللی آقایون. الان فقط وقت مبارزه است. وقت برای فکر کردن زیاده. ما برای زندگی نکردن آموزش میدونن. نتونستی بکشی خودتو بکش. نمیخواستم تو درد سر بیفتی. باید بین تو و سیانور یکی انتخاب کنم. صادق اگر دنده عقب بیاد اونجا میتونیم اینجوری بشه که آقای هاشمی در بستن. در کنار نسلی داریم زندگی میکنیم که دهه 50 رو از نزدیک لمس کرده، دهه 60 ایران که خودش اتفاقات مختلفی رو داشته لمس کرده و تبادل نظرات داریم. من فکر میکنم که نسل ما نسلیه که باید چیزهایی رو که نمیدونه به هم اطلاع بده، یعنی ما دارای یک آگاهی بشیم. قاعدتا من وقتی بعد از اطلاعات که کسب کردم متوجه شدم دانشگاه صنعتی شریف به نام مجید شریف واقفیه، برام خیلی هیجان انگیز بود. شریف واقفی فکر میکنم که این تشریفتون خیلی کم. امیدوارم سیاسیون ما برای بیان اندیشه هاشون هیچگاه نه احتیاج به استفاده از اسلحه داشته باشن و نه به تبع اون سیانور یک هشداری است، یک تلنگری است برای مخاطبینی که ممکنه با اون مقطع تاریخی هیچ ارتباطی نداشته باشن. اما فراموش نکنن که در جامعه زندگی میکنن که میشه با تکیه بر آموزه‌های دینی و تکیه بر تفکر راه‌های سعادتمندانه تری رو
پیش گرفت و نهایتاً سلامت زندگی کرد. بر تو و آن خاطر آسود سوگند، بر توی چشم گناه آلود سوگند، بر آن لبخند جادویی، بر آن سیمای روشن که از چشمان تو افتاده، آتش بر هستی من، آتش بر هستی من.